روتنت تقدیم میکنند. سلام به شما. شروع کنم. سلام، من نیکا افکاری هستم، خوشحالم که در خدمتتون. با احترام، حامی هستم. اینجا تالار وحدت تهران هست. خب من بهزاد عمرانی هستم، خواننده گروه بومرانی. آرش نعیمیان هستم، در تئاتر موزیکال دیو و دلبر نقش لومیر یا شمدون رو بازی میکنم. اسم من کامران جهانبانیه، معلم موسیقی هستم و آهنگساز. سارا پارسایی هستم، نوازنده و پرفورمر تئاتر موزیکال دیو و دلبر. من سمیلا تحویل‌دهی هستم، نوازنده و بازیگر کار. اینجا تالار وحدت تهران هست، جایی که خب از نوجوانی خیلی دوستش داشتم و همیشه آرزوی اجرا تو این تالار داشتم. این اتفاق زیاد افتاده بود، اما این بار روی صحنه تئاتر میرم. نه تنها که تئاتر این کار، بلکه هم موزیکال، هم پرفورمر داره، هم نوازنده داره و یه عالمه کارهای عجیب اتفاق میافته اینجا. نمایش موزیکال دیو و دلبر الان 9 شبه که اینجا روی صحنه رفته، تماما موزیکاله و به فارسی ترجمه. از پرفورمرها رو شکوندم. یه شب بود که بعد میومد از توی دکور میومد و من یهو دیدم که این نیومده جلو من اینو بگه، بعد یهو صداش اومد و این باعث شد من تمرکزم پیدا کنم و بازیمو انجام بدم. اما مونده بودم خدای چرا صداش از خودش نیست، نگو که دکور اشتباهی بردن پایین. و این در حالی که میرفته پایین خداشو که یه جمله داشته فقط بگه، اون جمله رو میگه و جوری شد که کسی زیاد متوجه نشد. کلکل هایی که من و بهزاد و عمرانی روی صحنه داریم، من در نقش شمدون و او در نقش ساعت، پیش از همه و بیش از همه خودمونو میخندونه. معمولا دوستای صمیمی دائما در حال کلکل کردن هستن، ولی خب توی مواقعی هم خیلی یهو پشت هم دیگه هم در میان. سعی کردیم واقعا این فضایه به وجود بیاد. میتونی حرف بزنی؟ خب معلومه میتونه، دست کم نگیرینه، ناسلامتی شمدونه، حرف میزنه، حرف میزنه، حرف میزنه، این قدر بشی دیگونه. اگرچه که نادونه. تو خوبی؟ معرفی کن خودتو، مهمون اومده، آداب نزاکت. من یه ساعت برنخمم، اما از ملاقاتتون حالا خوشبختم. یکی از صحنه ها صحنه ای هست که با خانم افکاری، نیکای عزیز، روبرو هم ایستادیم. ایشون پشت آینه است و یک موزیک بسیار زیبا اونجا هست که بهزاد عبدی نوشته. من اون صحنه رو از بقیه صحنه بیشتر دوست دارم. سلام، من بهزاد عبدی هستم، آهنگساز اپرای دیو و دلبر یا به تعبیری نمایش موزیکال دیو و دلبر. هر شبت که من اسم این کار رو تئاتر موزیکال به شخصه نمیذارم، این یک اپراست، چون تمام اشعار به صورت آواز خوانده میشه و میزانسن ها بر اساس موسیقی هستن و نهایتا دو سه تا دیالوگ در کل نمایش به صورت غیر موسیقی ادا میشه. این یک اپراست و به نوعی میتونیم ما بگیم که این جزء اولین اپراهای فارسی بعد از انقلاب میتونه باشه، در واقع در سبک غربی یا بلکانتو. قطعه‌ای که سه تا دیو روی صحنه با هم دیگه همزمان هستن و دو تا از اون شبه دیوا دارن با هم دیگه میرقصن و اون واقعا هم خیلی قسمت غم انگیزیه و واقعا همیشه من از پشت صحنه که میبینم احساساتی میشم هر دفعه اون صحنه. موسیقی
بازیه این. باشه بفرمایید. موسیقی در ابتدا چون شروعش برام هنرستان بوده، هنوز خب اسم موسیقی میاد یاد سالای هنرستان میافتم دیگه. موسیقی برای من زندگی، عشق، آرامش، دیو و دلبر. دیو حمید حامی الان فعلا اولین کلمه است. قسمتی از وجود همه ما. نمیتونم کلمه‌ای که به ذهنم رسید و بگم. نه، علتش اینه که خب خیلی از کسایی که منو میشناسن و اومدن تئاتر رو دیدن گفتن چقدر تو به این دیو نزدیکی. برترتی دلبر موریس. دلبر کتاب. دست نیافتنی. زیبا. دلبر این کاری که ما داریم میکنیم هممون با هم دیگه. یک دختر فوق‌العاده با احساس و با استعداد و بی‌نظیر که خب توی جغرافیایی که ما داریم زندگی میکنیم و با محدودیت‌هایی که برای خانم‌های عزیز وجود داره، پرورش استعداد خانم‌ها یه خورده سخته. به خاطر مادر پدر موزیسیانی که داشتم، خب از سن کم روی صحنه رفتم و آواز حتی تو تالار وحدت هم تکی خوندم وقتی که کوچیک بودم، ولی الان خب که نمیشه. همیشه فکر میکردم که خب چقدر سخت میشه تجربه یه تئاتر موزیکال که همه چی باید سینک سر اون موقع باشه، حالا طرف مقابل یه ثانیه دیر و زود بگه، باید همخوان با من هماهنگ شه، ولی تو این تئاتر رها میساقی داره همخوانی همه خانم‌ها رو میکنه و واقعا کارش بی‌نظیره، مخصوصا روی صدای من، چون رنگای صدامون خیلی شبیه همه و یعنی تمام همکاری رو داره میکنه و لحظه به لحظه سینک با من داره همه جا میخونه و یه تشکرم خواستم از رها هم بکنم. نکته که هست زحمت بسیار زیاد پرفورمر هاست. پرفورمر ها خیلی، مثلا من الان نزدیک به 6 ماهه که یک سال توی این پروژه هم 6 ماهه که مداوم وقتم توی این پروژه است، ولی پرفورمرهایی هستن که مثلا نزدیک 2 ساله دارن کار میکنن و اونا باعث میشن که ماها دیده بشیم. شریفی هستم، طراح حرکت کار. جای داداشم هم خالی نباشه، دو قلوی ما خواهی ما مرزم نیست. این لطف بچه ها بوده، خود بچه ها هزار ماشاءالله بسیار با استعداد و توانا و همه شون هم هنرمندهای درجه یکی هستن و نظر لطفشون بوده، اما خب چون پایه و اساس خود کار و فرمت اصلی موزیکال بوده و بر شاکله حرکات های فرم تشکیل شده، یه مقدار میزانسنا هم به ریتم ها و فرمت های فرم و رقص در اومد تقریبا. به این دلیل که دوستان خیلی لطف دارن، اما همه خیلی خفن، درجه یک و درخشانن واقعا. سلام، محمود نیکپور هستم، بازیکن تیم ملی و قهرمان اسکیت نمایشی ایران. من دیو اسکیت باز هستم یه جا و یه جا هم در نقش دلغکی که توی شو مهمان اجرا دارم. سحر شاطری هستم، من اینجا هم موزیسین هستم، یعنی نوازنده هستم برای دو سه تا ساز و هم جزء گروه پرفورم هستم. پیشنهاد می‌کنم حمایت کنیم از نمایش جدی، موسیقی جدی، بازیگرانی که به خوانندگی رو بسیار بسیار حرفه‌ای در چنته دارن و خیلی خوب میخونن. بیایید این نمایش رو ببینید و مطمئنم که از این همه شکوه زیبایی لذت ببرید. دعوت میکنم ازشون که تشریف بیارن و افتخار بدن. دعوت میکنم از همه عزیزان که بیان به اجرای به تماشای کار ما بشینن، چون قطعا خیلی کار جذابیه. داشتم اینو حتما بگم که من از طرف مامانم معرفی شدم به این پروژه و هر شب مامانم داره همه اجراها رو میاد و دیگه بعد شما هم میگم تو چرا خسته نمیشی آخه؟
دعوت میکنم که از کسانی که تو این دوران یک خورده میخوان دو ساعت و ربعی با حقیقت تلخی که همه جای دنیا در جریان هست بیگانه بشن و شیرجه بزنن در دنیای تخیل، بیاین و نمایش ما رو ببینین. من به شما قول میدم از همین جا و از همین تاریخ که ناراضی از در این تالار بیرون نخواهید رفت. Not net.